الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم در مورد گنج دیگری از گنجینه های که خداوند قرار داده است میگردیم. یکی از گنجینه های بسیار مهم که اصل همه موفقیت ها، اصل همه قبول شدن ها، اصل همه نجات ها در این موضوع است و اون هم گنجینه توحید هست. توحید گنج بزرگی است که در آن همه خیرها و همه نجات ها و همه پیروزی ها نهفته است. بدون توحید هر چه را که انجام بدهید باطل و غیر قبول است. و خداوند فرمود، به پیامبر گفت ولقد اوحینا الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک. به پیامبر فرمود، گفت که ما وحی کردیم به تو، به پیامبران قبل هم وحی کرده بودیم. چه چیزی رو وحی کرده بودیم؟ وحی کردیم که اگر شرک بورزی همه اعمال تو باطله. به پیامبر میگه این رو، اگه ای پیامبر تو شرک بورزی همه اعمالت باطله. و در آیه دیگری فرمود فاعلم انه لا اله الا هو واستغفر لذنبک. بدان که هیچ معبود به حقی جز الله نیست و برای گناهانت هم طلب مغفرت کن. پس لا اله الا الله اساس توحید و سبب نجات است. بدون توحید هر عمل دیگری، اگر شبها رو نماز بخونی، روزها رو روزه بگیری، همه اموال تو صدقه بدی، بری جهاد کنی و در راه خدا کشته بشی، اگر حج خانه خدا کنی، اگر پرده کعبه رو تو بدوزی با پول خودت و اگر آب رو برسونی به هم، زمزم رو بین همه توزیع کنی، ولی توحید نداشته باشی، همه باطله. با توحید هست که معنی پیدا میکنه بقیه اعمال و عبادات و طاعات ما و سبب نجات انسان هم توحید هست. گنج مهمی است که اگر انسان به اون تمسک کند نجات خواهد یافت و سبب عظیمی است که به وسیله اون هست که انسان به خیلی از خواسته های دنیوی و دینی خودش دست می‌یابد. نجات انسان و آزادی انسان و سرفرازی اون در گرو وجود توحید و یکتاپرستی و اینکه انسان عبادت خدای یکتا را بکند و برای او هیچ شریکی قائل نشود. ببینید یکی از مسائل بسیار مهمی که دستور دین بر اون هست که فرمود لا اله الا الله العظیم الحلیم. پیامبر فرمود لا اله الا الله رب العرش العظیم، لا اله الا الله رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. و پیامبر فرمود سبب برطرف شدن همه هم و غم ها با این ذکر میسر هست و گفت این ذکر هست که و فرمود اگر میخوای همه غمهایت، همه دردهایت، همه رنجهایت، همه گیر و گرفتات از این حل بشه، فرمود این رو بگو لا اله الا الله العظیم الحلیم، لا اله الا الله رب العرش العظیم، لا اله الا الله رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. ببینید این رمز توحید گفتن لا اله الا الله هست که با توحید انسان از همه هم و غمها و در تنگناهایی که وجود داره نجات پیدا خواهد کرد. خیلی از انسان ها هستن که برای اینکه نجات پیدا کنن از هم و غم به همه جا سر میزنن. یادشون میره که خداوندی که خالق هستی هست اگر راه ها رو بر تو بسته میخواد تو به سوی او برگردی و لا اله الا الله رو بگی و بدونی که غیر خدا نمیتونه هیچ کاری برات انجام بده. توحید یعنی این که غیر خدا رو نشناسی، یعنی این که برای غمهایت، همهایت، دردهایت، رنجهایت و رزق و روزی و سلامت و هر مثقال ذره‌ای در این دنیا خدا را فقط بشناسی و به الله پناه ببری و از او کمک بخوای. این رمز توحیده. بدون این هیچ چیز دیگری معنا ندارد. به خاطر همین پیامبر این ذکر رو دستور داد، فرمود که سبب عظیمی که میتونه انسان رو از همه غمها نجات بده اینه. و در دعای ذی النون
یونس وقتی که در دل ماهی بود، دعای یونس چه بود؟ گفت که لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. و خداوندم فرمود وقتی که یونس این رو گفت فنجیناه من الغم، فرمود که یوسف رو از غم و هم نجاتش دادیم. در دل ماهی نهنگ اون رو بلعیده بود، در دل ماهی بود، در اون لحظه متوجه گناهش شد و گفت لا اله الا انت سبحانك، هیچ معبود به حقی به جز تو نیست ای الله، پاک و منزهی و من ظلم کردم، از جمله ظالمین بودم، با اون که مأموریت خودم رو رها کردم و از اون روستایی و شهری که قرار بود دعوت دین رو بده اونجا رو ترک کرده بود بدون امر خدا، و لذا گفت من از جمله ظالمین بودم. و اونجا بود که خداوند فرمود نجاتش داد و فرمود اگر از جمله کسانی نبود که تسبیح می کنند ولولا کان من المسبحین للبث فی بطنه الی یوم الدین، اگر این نبود که یونس از جمله تسبیح کنندگان بود، خدا رو تسبیح کرد، گفت سبحانک و قبلش هم توحید رو به جا آورد، تا قیامت در دل اون نهنگ میماند، ولی چون از جمله تسبیح کنندگان بود خداوند اون رو نجات داد. پس توحید سبب نجات است. نجات بزرگ انسان از همه هم و غمها توحید هست. و همچنین از دعاهای خیلی مهمی که رسول الله علیه السلام وقتی که در شدت و تنگنا بودن میگفتن الله الله ربی، و در بعضی از اعرابش گفتن الله الله ربی لا اشرک به شیئا، الله الله ربی لا اشرک به شیئا. در حدیث اینگونه فرمود که هر وقتی که پیامبر در تنگنا بود این دعا رو میگفت و هم و غم و سختی که بود همه برطرف میشد و از اون نجات میافت. این رو بدونیم که این رو گفتم به عنوان مقدمه‌ای که گنجی که شما به دنبالش میگردی این هست. بزرگترین چیزی که همه بشر به دنبال اون هستن سعادت و خوشبختیه. همه میگن ما میخوایم خوشبخت باشیم، هم و غم نداشته باشیم، در اندوه نباشیم، در تنگنا نباشیم. بدانید که مهمترین نقطه سعادت و خوشی انسان اینه که انسان آزاد و رها باشه از قید و بندها. وقتی که میدونی خداوند معبود به حق تو هست، خودتو از قید و بند بندگی همه رها کردی. قید و بند بندگی برای هوای نفست، برای شهوت ها، برای تمایلات، خواسته ها فرقی نمیکنه، شهوت مادی یا معنوی، شهوت هر چیزی که تمایل به داشتن و تملکش رو داری، در حالی که میخوای اون رو تملک کنی ولی اون تو رو مالک شده. میگه خودتو آزاد کن، هر چی رو میخوای از خداوند بخوا. و به خاطر همین اولین دعوت همه پیامبران گفتن لا اله الا الله بوده. توحید اساس دعوت همه انبیاست. شما قرآن رو بخونید از اول تا آخر بخونید، پیامبران همه یک چیز رو میگن لا اله الا الله. بیاید این رو بگید، شریکی برای خداوند قرار ندهید و مشرک نباشید، فقط خدا رو. یعنی چی مشرک نباشید؟ یعنی اون تعاملی که با خدا دارید باید با بندگان نداشته باشید. تعامل خداوند رو به بندگان اختصاص ندید. کرنش میکنی، عبادت میکنی، تضرع میکنی، فریاد میزنی، طلب خیر میکنی، دفع شر میکنی، همه اینها رو از خداوند بخوا. از غیر خدا هیچ کدوم از اینها را طلب نکن. لذا اولین دعوت پیامبران توحیده. اولین منازل راه حق پیمودن سالک طریق الله باز توحیده. هیچ کسی نمیتونه ادعا کنه بگه من واصل الی الله هستم یا سالک الی الله هستم ولی بر شرک باشه. اون کسی که سالک الی الله هست توحیدش خالصه، در مثقال ذره‌ای توکلی بر بندگان خدا نداره، انتظاری از کسی نداره، چشم به راه این نیست کسی برش فضل کنه، همه را از طرف خداوند میخواند. اونهایی که این گونه هستند که دلشون تعلق نداره به این که بخوان در وقت تنگنایی باشه برن بگیم راه کسی دیگری رو بپیماییم، بله اسباب رو به کار میبرند ولی منتظر فرج از طرف خداوند هستند. و عرض کردم اولین مقام از مقامات عبودیت توحیده.
اولین دعوت پیامبران توحید بوده و این اصل اساس عظیمی است که جمیع رسالات پیامبران همه اونها از آدم تا خاتم پایه و اساس و عمود و ستون اساسی دین، بلکه همه ادیانی که از طرف خداوند بوده توحید هست. لذا خداوند فرمود که این الدین عند الله الاسلام، دین همه پیامبران اسلام بوده، همه پیامبران مسلمان بودند و اسلام بوده و هیچ پیامبری نبوده بر دین دیگری باشد غیر از اسلام و اون هم تسلیم امر خدا شدن و اساس توحید و یکتاپرستی. توحید راهی است برای رسیدن به بهشت. توحید اصل ایمان هست. چیزی که انسان رو اهل بهشت میکنه و یکی رو به جهنم میفرسته توحیده. اون کسی که توحید دارد بهشتی هست و اون کسی که شرک میورزد راهش رو به سوی جهنم در پیش میگیرد. ببینید یکی از اسباب مهم بخشیده شدن گناهان توحیده و راه فوز و پیروزی انسان توحید هست که خداوند در قرآن کریم می‌فرماید ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. فرمود که خداوند گناه کسی رو که شرک می‌ورزه نمیبخشه، ولی مادون شرک رو، مادامی که توحید رو داری، هر گناه دیگری داری قابل بخششه. خداوند بقیه گناهان تو رو خواهد بخشید به شرطی که موحد باشی، ولی اگه موحد نباشی گناهان تو همش سر جاشه و بخشیدم نخواهی شد و هیچ راه نجاتی هم وجود نداره. و به خاطر همین ابن تیمیه رحمه الله گفت که من احس بتقصیر فی قوله او عمله او حاله او رزقه او تقلب قلبه فعليه بالتوحید والاستغفار. گفت که هر کسی کمبودی دید، در کمی در فعلت، کمی در اقوالت، در احوالت، در ارزاقت، در خانوادت، هر کم و کاستی دیدی، علیک بالتوحید والاستغفار. گفت که دو کار رو انجام بده، یکی توحیدت رو کامل و خالص کن، دوما استغفر الله بکن. به خاطر همین ففیهما الشفاء اذا کان بصدق و اخلاص. میگه در شفا هست برای همه مشکلاتت. اونی که داره میناله از کمبودی رزق، علیک بالتوحید والاستغفار. وقتی گفته میشه علیک بالتوحید، معنیش این نیست که شما همینطوری به زبان بگی لا اله الا الله، بلکه هیچ چی رو از غیر خدا نخوای و فکر نکنی که رزق و روزی تو دست اینه، دست اونه، دست اون یکیه، یا از کسی دیگه ای بترسی یا خوف و رجای دیگران رو داشته باشی. باید خوف و رجات از خداوند باشه. اما این فقط از رزق و روزی نیست، بس فرمود که من اراد الامن والهدایه والطمأنینه فی الدنیا والآخره فعلیه بالتوحید. یعنی از کسی که میخواهد امنیت داشته باشه، هدایت پیدا بکنه، به اطمینان و آرامش برسه در دنیا و در آخرت، پس توحید اصله. ببینید، هم بخش معنوی هم بخش مادی. این چه گنجیه اینقدر عظیمه که نجات آخرت در اون هست. در دنیا باز به وسیله توحید هست. گفت که توحید و استغفار. یونس با توحید نجات پیدا کرد از دل ماهی. پیامبر فرمود هر غم و همی داری، توحید را بگو نجات پیدا میکنی ازش. و اون قول رو مطرح کردم براتون که شما با توحید و استغفار کردن، اگه مشکلی در رزق و روزیتون هست، اگه حال و احوالت بده، اگه وضعیت بد دیگری داری، اگه هر مشکل دیگری وجود داره، با توحید نجات پیدا میکنی ازش. و اما بحثی که بسیار مهم هست اینه که فرمود الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن و هم مهتدون. کسی که ایمان بیاره، یعنی توحیدش درست باشه و ظلم نکنه، یعنی شرک نورزه، اولئک لهم الامن و هم مهتدون. اینان امنیت پیدا میکنند، در امن و امانند در دنیا و در آخرت.
در دنیا از بلاها و عذاب الهی در امانند، در آخرت هم از اینکه مورد بازخواست شدید قرار بگیرند و عذاب جهنم داشته باشند باز هم در امانند. اولئک لهم الامن و هم مهتدون. و هدایت هم باز در اینه، شما اگر هدایت میخوای باید این راه رو بری. و اما این از اساس توحید. و اما اونی که شرک میورزه، اونی که مشرک هست، شرک اکثر خوف و ناراحتی و نگرانی و اضطراب و پریشان حالی ماها در شرک هست. خداوند میفرماید سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا بالله ما لم ینزل به سلطانا. میفرماید خداوند که میفرماید که رعب و وحشت رو در دل کسانی که کافرند خواهیم انداخت به خاطر شرکی که ورزیده اند. یعنی شرک باعث این رعب و وحشت و پریشان حالی و اضطراب آنهاست. و خیلی از افرادی رو میبینیم امروز پریشان حال، گرفتار، رعب و وحشت، همیشه نگران، همیشه در اضطراب. بحرانهای نفسی، بحرانهای روانی که وجود داره اساسش برمیگرده به این که شرک ورزیده اند. و خداوند میفرماید که سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا بالله ما لم ینزل به سلطانا. شرک میکنن در حالی که خداوند دلیلی ندارند برای اینکه این شرک رو انجام بدن. پس بدانید هر وقتی که در رعب و وحشت و اضطراب و افسردگی و وسواس و همه رنج‌های دیگه بودی، یک منشأ بیشتر ندارد، اینه که برگرد به سوی خدا و شرک رو یا توحیدت رو خالص کن و از شرک دوری کن تا نجات پیدا کنی از اون. و اینه که خداوند در دل کافر رعب و وحشت انداخت به خاطر وجود شرک است. نجات انسان هم در این هست که توحیدش رو خالص کنه. این گنج عظیم رو از دست ندید، گنجی که سبب آرامش، سبب امنیت، سبب نجات در دنیا و آخرت می شود و اصل و اساس دعوت پیامبران، راه همه سالکین طریق الی الله، راه یکی از مقامات و مهمترین مقام از مقامات عبودیت و بندگی در توحید است. نجات در توحید است. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.